برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. سلام تماشابینان عزیز و گرامی، برنامه تحلیلی دیدگاه است. در استودیو با شما شوکتی محمد هستم. رادیوی آزادی خبر داد که نهاد نوتأسیسی خدمات اجرایی نزد حکومت تاجیکستان که به اجرای قرار دادگاه ها مشغول است، بیش از 2000 شهروند تاجیکستان را از حق بیرون رفتن از کشور محروم کرده است. به گفته مقامات این افراد از بانک ها قرض دارند و یا الیمنت فرزندان خود را نپرداختند. اکنون این نفران قرض الیمنت و یا قرض از انداز را در داخل تاجیکستان از کجا یافته پرداخت میکنند؟ در برنامه امروزه و این سوال تا حد توان جواب میجوییم. طبق معلومات پیدا کرده ما، بخش از این قرضداران صاحبکاران ناموفقی هستند که برای کدام طرح تجارتی از بانک های کشور قرض گرفته و دیرتر مفلس شدند. نوروز عبدالستارов یک صاحبکار خرد میگوید با به گرو ماندن خانه اش از بانک به $18,000 کفالت بانکی گرفته بود. میگوید خانه ام را $31,000 نرخ مانده به 18,000 کفالت قرضی دادند. وقتی من مفلس شدم نرخ خانه ارزان شده بود. بانک آن را گرفته به 14,000 فروخت و من 4,000 دیگر قرضدار ماندم. تابستان گذشته عبدالستارov به ترکیه می رود و با کار در این کشور $1,800 قرضش را برمیگرداند. اما امسال وقتی میخواهد توسط قرقیزستان به استانبول رود، از سرحد باز میگردانند. میگویند که تا قرضش را پرداخت نکند از تاجیکستان بیرون رفتن نمیتواند. این صاحبکار به ما گفت که برای به راه ماندن استحصال میبل قرض گرفته بود. 3 سال در یک کارخانه میبل سازی شهر ازمیر ترکیه کار کرده، تمام نازکی هایش را آموخته است. خواسته است استحصال همین نمود میبل را در تاجیکستان به راه ماند، ولی ندانسته است که کار کردن در تاجیکستان غیر امکان است. این صاحبکار میگوید حالا کارخانه ام به کار ندر آمده 4-5 مرتبه تفتیش کردند. هنوز اقلا یک کرسی نفروخته 2 بار جریمه کردند. یک مقامدار دادستانی شهر کامپلکت سپارش داد و پولش را نداد. بعد همگی 8 ماهی کار پر مفلس شدم. گپی صاحبکار شنیده شدید؟ در همین حال رادیوی آزادی می نویسد که در میان افرادی که برآمدنشان از کشور منع شده است، رهبران 130 شرکت خصوصی نیز هستند. 130 شرکت رهبرش ممنوع الخروج کردند. مقامات تاجیکستان دعوا دارند که این کار یعنی ممنوع الخروج کردن افراد قرضدار در اکثر کشورها از جمله روسیه تجربه شده است و نتیجه خوب داده است. اکثر کشورها از جمله در روسیه تجربه شده است، نتیجه خوب داده است. این رو ببینید. عادتاً مقامات تاجیکستان اکثر این گونه قرار قانونها را به در نظر داشته شرایط تاجیکستان و مقایسه آن با کشورهایی که این کارها تجربه شده اند قبول میکنند. تماشابینان گرامی، در روسیه و دیگر کشورهایی که این قانون عمل میکند جای کار وجود دارد و امکان کار کردن و برگردانیدن قرض فراهم است. حتی میتوان برای پوشیدن یک قرض دیگر گرفت یا با کار در ساختمان، سودا و غیره میتوان درآمدی دائمی و موقتی پیدا کرد و مشکل با بانک را حل نمود. ببینید، یک صاحبکاری که از بانک $18,000 $20,000 $100,000 قرض گرفته است تو مفلس شده است. در تاجیکستان چیکار کند؟ چند سال سرتراشی کند پولی بانک را میسپارد یا چند سال دوزندگی کند؟
چند سال زمین شدگار کند. حالا که اگر به خارج سفر کند، مهاجرتی کاری کند، حتی میتوند با کوچروبی این قرضش را خلاص کند. همین طور نیست؟ ببینید، سراج‌الدین شریفزاده یک تاجیکی دو شهروندی داشته که در روسیه به سودای پایافزال مشغول است، مفلس می شود و بنابر قرض داشتنش از بانک به وی اجازه رفتن به تاجیکستان را نمی دهند. از روسیه به تاجیکستان مجبور برای کار به ساختمان می رود و در 4 ماه تابستان قرض 140,000 از بانک را پرداخت می کند. در 4 ماه قرض 140,000 روبلیش را. اما در شرایط تاجیکستان که بنابر نبودن جای کار 2 میلیون شهروندش در خارج از کشور مشغول کار هستند، این گونه افراد چگونه باید قرض بانک را پرداخت کنند؟ چگونه؟ حتی در صورت پیدا کردن جای کار امکانی از ماهانه‌ای که حد میانه‌اش $200 است، جدا کردن مبلغ برای پرداخت قرض غیر امکان است. با این $200 خودش را میخوراند و میپوشاند، اهل و عیالش را میخوراند و میپوشاند، یا فرزندانش را، یا قرض بانک را میدهد. با این $200 چیکار میکند؟ نوروز عبدالستارов، همونی که امروز با او صحبت داشتیم، میگوید تا کشاده شدن سرحدها در یک کارخانه مبل سازی کار کرده است. اول بنابر متخصص بودنم میگوید 3,000 سومانی میدادند. بعد گفتند که بحران سر شده است، سودا نیست و ماهانه‌ام را 2,000 کردند. این ماهانه حتی برای خورد و خوراک نمیرسد، چی رسد بر پرداخت قرض. در همین حال قسمی بزرگ از صاحبکاران تاجیک با واردات مال از خارج مشغولند. بسته شدن راه‌ها، بحران اقتصادی در کشور که توان خریداری مردم را کم می‌کند، بسته یا مفلس شدن کارخانه‌های استحصالی در خارج، نبودن اسعار در بانک‌ها و غیره می‌تواند بیشتر آنها را در شرایط کرونا ویروس مفلس یا قرضدار نماید. وقتی آنها ممنوع الخروج شدند، چگونه باید تجارت خود را برقرار و قرض بانک را پرداخت کنند؟ چگونه؟ در همین شرایط کرونا ویروس میتواند خیلی از صاحبکاران خصوصی مفلس شوند. سودا نیست، از خارج بار در آورده نمی شود، اسعار خارجی نیست. چگونه؟ شما نگاه کنید، خودی همین 3 برابر واردات بودن صادرات در تاجیکستان، یعنی که صادرات از خارج به تاجیکستان 3 برابر واردات است. همین نشانگر آن است که بیشتری سر کار مردم صاحب کار، شخصان صاحب کار با خارج است. اکثر این صاحب کاران اکثر پولشان در روی ورق و دفتر و کاغذ است. دستشان بیشتر پول نمی بیند. دادگرفت اکثرتشان با کاغذ است. حتما ریسک های قرضدار شوی خیلی زیاد است. قرضدار موندن 1 سال و 2 سال، حتی در همین حال پرداخت کردن نتوانستن انداز، همه اینها وجود دارد. پس باید اینها ممنوع الخروج شوند. ممنوع الخروج که شدند، همه این بیزنسشون از بین می رود. بیزنسشون که از بین رفت، آنها چیکار میکنند؟ میبرید یک تاجری که نو قدم های خودش در راه تجارت برداشته ایستاده بود و مفلس شد، میبرید زندانش میکنید. امروز که انداز سپاریدن نتونست، فردا میسپارد. آخر بودجه کشور را، اکثریت بودجه کشور را از حساب انداز پر میکنید. وقتی که شما
با صاحبکار این گونه رفتار میکنید، با سپرنده انداز این گونه دغلانه رفتار میکنید، مناسبت میکنید، آینده صاحبکاری در تاجیکستان چی میشود؟ به همین مانند تصمیم ها که مقامات تاجیکستان همیشه بدون در نظر داشت شرایط محل از کشورهای دیگر نسخه برداری میکنند خیلی خیلی زیادند. بیشتری آنها با گذشت وقت مطابق نبودنشان به شرایط تاجیکستان را نشان میدهند و مقامات هم تصمیمشان را عوض میکنند. اما اینجا سرسانی مردم، سرگردانی مردم باقی میماند و خلاص. مردم را عذاب میدهند تمام. مثلا الیمنت سپور در تاجیکستان اکثری الیمنت سپوران از حساب پولی به دست آوردهشان از مهاجرت پولی الیمنت را بسپارند. اکثری الیمنت سپارندگان در روسیه کار میکنند. در تاجیکستان با آنها شما جای کاری یافته نمیتوانید. پس اگر شما آنها را ممنوع الخروج کنید، نه الیمنت دیگر سپرده، بالای اون که الیمنت سپرده نمیتواند، فرزندانی که از عائله دیگر برپا کرده است خورانیده پوشانیده نمیتواند. حتی خودش الیمنت کجا خودش را خورانیده پوشانیده نمیتواند. با این کارتان شما جنایتکاری را میافزایید. وقتی که در مردم پول نیست، مردم را به قرضداری، ابگاری روانه میکنید، سطح جنایتکاری میافزاید، دزدی میافزاید، غارتگری میافزاید، قتل و کشتار میافزاید. چرا شما به کجایتان میانداشید ای حکومت داران؟ چرا مردم را شما خودتان به خودتان دشمن میکنید؟ چرا 130 شرکت خصوصی رهبرانش ممنوع الخروج شدند؟ شاید 100 از این شرکت با خارج سر کار دارند. ای حکومت داران، شما به کجایتان میاندیشید؟ این قانون هایی که در روسیه هستند، در دیگر کشورها هستند، مخصوص خودشون است. در اونجا هر یک نفر میتواند حتی با کوچروبی الیمنتش را سپارد. 2 ماه کار کند 1 ساله الیمنت پولیش را میسپارد. حتی میتواند 1 ماه کار کند 1 ساله 2 ساله الیمنت پولیش را سپارد. در تاجیکستان چیکار میکند؟ همین رو نه اندیشیدید؟ خصوصا ای قانون براران، ای آنهایی که اجرای قانون را نظارت میکنید، ببینید کجای این قانون مردمی است. ای وکیلان پارلمان که شما را مردم گویا انتخاب کرده است، شما را که مردم انتخاب نکرده است، اگر شما را مردم انتخاب میکرد هرگز و هرگز به این قانون راضی نمیشدید. هرگز و هرگز. حالا 2000 نفر گفته ایستادید، با همین کارتان 20000 میشود. افسودن میگیرد. شما از مردم عادی، از صاحب کار جنایتکار میسازید. ممنوع الخروج یعنی چی؟ تا کی این دوام میکند؟ تا کی شما از هر یک فردی کشور جنایتکار میسازید؟ از هر یک نفری شهروند تاجیکستان کوشش میکنید جنایتکار سازید. ممنوع الخروج. دست پای صاحب کار را بسته، دست پای الیمنت سپور را بسته، چگونه شما الیمنت میرویونید؟ به خدا نمیدانم این حکومتداران ما با کجایشان فکر و اندیشه میکنند. این بود برنامه امروزه دیدگاه. برنامه های دیگری ما را در شبکه های اجتماعی و پایگاه پیام نقطه نت لطفاً پیگیری کنید.
تماس با ما توسط پیام رسان‌های واتساپ، وایبر، ایمو و تلگرام با رقم 49 15 16 46 15 947. خودتان و نزدیکانتان را از سرایت کرونا ویروس احتیاط کنید. در پناه الله بمانید. خیر، با امید دیدار در روز دیگر. السلام علیکم و رحمت الله. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net